پدید آمد از دور چیزی دراز. آها نه اوکی، مار داره میگه، داره در مورد مار صحبت میکنه. یه مار بنده خدایی داشته اونجا، چون میگه 2 تا چشم داره به جای یه دونه سوراخ. آقا این ویدیو رو دیدی؟ امروز اومدم درباره فکتی که پشت این ماجرا حرف بزنم. قرارم نیست خیلی کشش بدم. با این جنجالی که اخیراً راه افتاده فکر نمی کنم این خانم نیاز به معرفی داشته باشه. اما واسه اون دوستانی که این شخص رو نمیشناسن لازمه که بگم این خانم زینب موسوی یکی از افراد پرحاشیه در فضای مجازیه که با برنامه خنداننده شوی آقای رامبد جوان شناخته شد. از بیوگرافی خانم موسوی که بگذریم، اینو بهت بگم که این ویدیو خیلی میتونه دیدگاهی که تا الان نسبت به این موضوع داشتی رو تغییر بده. سلام ارادت، من داریام و دوباره اومدم راستشو بگم. به داریا فکت خیلی خوش اومدی. از اونجا که همیشه دوست دارم مطالبی که باهاتون به اشتراک میذارم حقیقت اون ماجرا باشه، باور کن راجع به این موضوع حتی به تحقیقات میدانی هم رو آوردم و به نتایج قابل توجهی رسیدم. اول از همه اینو بگم که من نه طرفدار زینب موسوی ام نه باهاش خصومت شخصی دارم. این جنجالی که از جانب زینب موسوی در رابطه با فردوسی به پا شده و توهین تلقی میشه 2 تا داستان سوا از هم داره. اولین دیدگاهی که همگیمون از جمله خودم بهش فکر می‌کردم این بوده که زینب موسوی با سوء استفاده از احساسی بودن مردم و ایجاد جو مسموم که حاشیه سازی نتیجه اونه سعی داشته که خودشو مطرح کنه و دوباره سر زبونا بیفته و یه فالووری بگیره. اما نه تنها تو این ماجرا موفق نبوده، بلکه دردسر قضایی جدیدی هم واسش به دنبال داشته. طی مطالبی هم که من درباره این شخص خوندم متوجه شدم که زینب خواسته و ناخواسته علاقه زیادی به حاشیه‌های دردسرساز داره. اما نباید غافل بشیم از اینکه این محتوایی که درباره شاهنامه‌خوانی و فردوسی منتشر شده یه مغز متفکر نبود و به قولی یه تیم پشت این ماجرا بوده. این حواشی اخیر یه روی سکه بود. یه روی دیگه سکه در مورد شخص حکیم ابوالقاسم فردوسیه که من به مطالب ضد و نقیض عجیبی برخوردم. خیلی بی مقدمه میرم سر اصل مطلب، اما قبل از این که بگم داستان چیه لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر رو فراموش نکن که حمایتت باعث دلگرمی منه. دمت گرم. آقا من قبول دارم که زبان پارسی به پاس تلاش شبانه روزی حکیم ابوالقاسم فردوسی زنده است. تو این ماجرا هیچ شکی نیست. منم تا این لحظه مثل شما زینب موسوی رو محکوم می‌کردم تا جایی که موقع تحقیقات میدانی موردی رو شنیدم که میگفتن فردوسی مخالف زنها بوده و تو یه سری از اشعارش زنها رو حقیر خطاب کرده. به این جمله ها تا زمانی که خودم سرچ نکردم و پوست چت جی پی تی و قلفتی نکندم اصلا اکتفا نکردم تا اینکه دیدم بله. در کل ابیات فردوسی 4 بیت وجود داره که زن رو پس و حقیر عنوان میکنه که بیت اول میگه زن و اژدها هر دو در خاک به، جهان پاک از این هر دو ناپاک به. یه بیت دیگه میگه زن و مار و افعی به یکسان بود که هر سه به هنگام خسبان بود. یه بیت دیگه هم وجود داره که میگه زنی را که باشد خردمند و هوش سخن گفتنش باشد آزار گوش. و بیت آخرم میگه چو زن زاد دختر دهش زود کش که بی آبرویی بود زنده اش. بچه ها این 4 تا بیت پیچیده نیست که بخوام واسهتون معنی کنم، اما اگه متوجه نشدین تو کامنت ها بهم بگین، به روی چشم واسهتون معنی میکنم. من خودم تا اینجای کار بازم دوست داشتم که گاردم و نسبت به شخص زینب موسوی حفظ کنم با این تصور که این ابیات اصلا مال فردوسی نیست. اما شما اشعار فردوسی رو که بخونید وزن و قالب و لحن شعرها همین شکلیه. آدم هر چقدر بخواد مقاومت کنه دیگه نمیشه. الان روی صحبتم با آقایونه. آقا گیریم بچه داشته باشی و دختر نباشه. همسر که دیگه داری. نه اصلا یه لول میایم عقب‌تر رو میگیم مجردی. خواهر که دیگه داشتی. اینم نشد. قبوله، نه دختر داری، نه همسر داری و نه خواهر. آقا مادر که دیگه داری. اگه این ماجرا حقیقت داشته باشه این موردی که گفتم نه تنها توهین به همه خانوماست بلکه توهین به همه مردا حساب میشه.
پیرو به همین ماجرا سعی کردم ببینم بزرگان شعر و ادب پارسی در این باره چی میگن که به روایت دکتر کزازی رسیدم. دکتر کزازی در این باره میگه درسته که این ابیات به زبان فردوسی خیلی نزدیکه، اما این اشعار در نوشته‌های کهن شاهنامه وجود نداشته و بعدها وارد شاهنامه شده. همچنین میگه که فردوسی داستان سرا بوده و چهره نکوهیده زن در اشعار به خاطر روایت این قصه و داستان بوده و اگر نه فردوسی درباره زنها خیلی آگاهانه داوری کرده. اینم منطقی به نظر میاد. به هر حال رودابه و تهمینه و فرنگیس هم آثاری هستن که از دل شاهنامه متولد شدن و کلی مورد احترام بودن. اول ویدیو گفتم که این ماجرا دو روی سکه داشت. اولیش این بوده که زینب موسوی با حاشیه سازی میخواسته مخاطب جذب کنه، دومیش هم این بوده که میخواسته به قولی این تحقیر مقام زن توسط فردوسی رو تلافی کنه. حالا فکر میکنی واقعا قصد و غرض شخص زینب موسوی چی بوده؟ و اصلا اعلام جرم دادستانی علیه اون درست و بجا بوده؟ در این باره حتما نظرتو واسم کامنت کن. خلاصه این حاشیه اخیر کاری کرد که خیلی از هنرمندا هم از طریق توییتر و پلتفرم‌های مجازی و حتی از طریق رسانه واکنش‌های شدید خودشون نسبت به این فاجعه رو نشون بدن. فکت‌های این ویدیو هم نتیجه تحقیقاتی بود که طی چند روز بررسی بهش رسیدم و باهاتون به اشتراک گذاشتم. الانم اگه تا اینجا همراه من موندی ممنون میشم که سابسکرایب هم کنی تا فکت‌های واقعی رو از دست ندی. اینجا راستشو بهت میگم.